سلام، من احمد یادگاری هستم. توی این ویدیو نحوه نصب نرم افزار آنالیزور تخته نرد یا همون XG بر روی سیستم یا لپتاپ رو توضیح میدم. مرورگر خودمون رو باز میکنیم و عبارت اکستریمی گامون رو سرچ میکنیم. همون لینک اول که عکس نرم افزار XG روبروش هست رو کلیک میکنیم. وارد صفحه رسمی و اصلی نرم افزار میشیم. هم در نرم افزار بالا و هم پایین سمت چپ گزینه دانلود رو میبینیم. استفاده از این نرم افزار به مدت 15 روز رایگان، اما بعد از 15 روز دی اکتیو میشه. برای اینکه بتونید نرم افزارتون رو ریجستر کنید باید کد فعال سازی رو تهیه کنید. قیمتش $59. اگه کارت اعتباری بین‌المللی دارین مثل کارت و ویزا کارت که از همین سایت میتونید کدا رو خودتون بخرید. اگه مثل منم که به این کارت ها دسترسی ندارین جای نگرانی نیست، چون نماینده رسمی ایکس جی در ایران برند کتگامون سرکار خانم کاترین تفنگدار هست. میتونین با ایشون هماهنگ بشین کدا رو تهیه کنین. خب گزینه دانلود رو میزنیم و صبر میکنیم تا دانلود تموم بشه. بعد از اینکه دانلود کامل شد به پوشه دانلودها میریم و روی فایل XG کلیک میکنیم. مراحل نصب رو همونطور که علامت زدم طی میکنیم. توی این پنجره یک نام دل بخواهی بنویسیم. من نام کانال رو نوشتم. توی این سه تا باکس هم دوباره یک نام دل بخواهی بنویسین که من همون نام کانال رو کپی کردم و اینجا پیست کردم. توی این صفحه یک سری تنظیمات هست، مثلا صفحه تخته نردتون 2 بعدی باشه یا 3 بعدی باشه، مهرهاتون رو سمت چپ جمع کنید یا سمت راست، رنگ مهره، رنگ تخته و یک سری تنظیمات دیگه که من توی ویدیوی دوم کامل در مورد این تنظیمات توضیح میدم که این تنظیمات چجوری یه صفحه تخته رو برای خودمون شخصی سازی کنیم، به دلخواه خودمون رنگ مهره رو تغییر بدیم و یک سری مسائل دیگه. این دوتا باکس، گزینه اول باید روی XG رولر پلاس باشه و باکس دوم هم روی ورد کلاس که به صورت دیفالت خود نرم افزار تنظیم کرده و ما نباید اینا رو دست بزنیم.
توی این باکس گیم مود چند تا گزینه هست: فری مود، توتور مود، تیچینگ مود، کوچینگ مود، کامپتیشن مود و آیرون من مود که باز هم توی ویدیوی دوم در مورد این مودها صحبت میکنیم. فعلا روی یک مود مثلا کامپتیشن مود میذاریم و مراحل نصب رو ادامه میدیم. خب نصب اولیه نرم افزار انجام شد. حالا باید اون کدایی که برای رجیستری کردن تهیه کردیم رو وارد کنیم و گزینه اکتیویت رو بزنیم. حالا که تا اینجا همراه ما بودین، لطفا این ویدیو رو لایک، کانال ما رو سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای دوم و سوم و چهارم هم باخبر باشین تا به طور کامل به این نرم افزار مسلط بشین. من در ویدیوهای دوم و سوم و چهارم کامل توضیح میدم که چطور میتونید یک بازی با XG انجام بدین، یا چطور یک پوزیشن رو آنالیز کنیم، یا اصلا فایل ویدیو یک بازی رو چطور میتونیم به طور کامل ترانسکریپت کنیم. پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. حمایت شما باعث دلگرمی ماست.